علی علیه السلام که در هر جا میریم اسم او هست. پیش فقها وقتی میریم علی علیه السلام، فقه علی. پیش زاهدها وقتی که میریم زهد علی. پیش صوفی ها وقتی که میریم اونها هم میگن تصوف علی. پیش ورزشکارها که میریم اونها میگن که علی و با اسم علی شروع میکنن. این علی همه چیز است، یعنی در همه ابعاد انسانیت درجه یک است و لحاظا هر طایفه‌ای خودشون را به او نزدیک میکنند و خاصیت هر طبقه را هم دارد. این علی همه چیز است و همه چیز ماست و ما همه باید تابع او باشیم. در عبادت فوق همه عبادت کنندگان هست، در زهد فوق همه زاهدها هست، در جنگ فوق همه جنگجویان هست، در قدرت فوق همه قدرتمندان هست. و این یک اعجوبه است که جمع ما بین چیزهای مضاد با هم را کرده.